سال یا 120 سال عمر کن و بعدم از دنیا برو. هیچی، همین دیگه، تمام. با خطاب خدای متعال داره به ما میفرماید آیا شما گمان کردید که ما شما رو عبث و بیهوده خلق کردیم؟ یعنی وای بر شما، چرا به فکر نمیافتید؟ چرا قرآن نمیخوانید؟ مگر ما در آیات دیگر نگفتیم به شما ما خلقت الجن و الانس الا لیعبدون؟ من جن و انس رو خلق نکردم مگر این که منو عبادت کنن. ممکنه یه آقایی بلند شه بگه خب خدا که نیازی به عبادت ما نداره. بله برای خودمونه. این عبادت برگشتش برای خودمان. اونم بفهمه که من بنده مطیعی هستم یا نیستم. من که این دنیا چی کارم؟ نه غیر از این که صبح از خواب پا میشی میری دنبال درست، دنبال شغلت، دنبال درآمدت، دنبال دانشگاه، دنبال مقامت، دنبال شهرتت، دنبال اینم باید بری که بابا آیا خدا ما رو بیهوده خلق کرده؟ نه. پس برای چی آورده؟ مگر در جای دیگری در قرآن نفرموده؟ نگاه کن خدای متعال از این آفرینش ما اهداف زیادی داره، یکی نیست که من بگم. به ما فرموده، قرآن فرموده ببین از کجا آمدی، برای چی آمدی. به همین سه مطلب دقت کن. از کجا آمدی، برای چی آمدی و کجا میری. به همین سه منزل خودت فکر کن. بس به خدا برای کسی که بخواد بفهمه همین بس. از کجا آمدی، برای چی آمدی و کجا میخوای بری. آیا برای این دلاره که من دارم خودم و سر دستم رو میشکنم؟ برای این 2 وجب زمینه که از دیگری غصب کنم بگیرم ولو به زور؟ خیال کردم اینجا اگر قانون به طرف من آمد با یه تیکه کاغذی که جلو قاضی بیچاره گذاشتیم، اونم که علم غیب که نداره که من راست میکنیم، تو اگه حقی داری برو از این کاغذها جور کن بیار شهادت بدن دیر تا حق با تو باشه. حق با اونه، به اونم همینجور میگن. یه تشخیص هایی هم خودشون دارن، اینجوری نیست که بدون تشخیص. یعنی اونقدری که من میفهم از کجا آمدی، به کجا میخوای بری. به یکی از این بنده خداها گفتم که آخر امام صادق در مجلس شاید قبلی هم گفته باشم